بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان، ما در رابطه به قرآن و جهان صحبت میکنیم. قرآنی که کتاب خداوند هست، کتابی است که ما به او ایمان داریم. یکی از کتاب‌های چارگانه آسمانی است که خداوند او را بالای پیامبران اولوالعزمش نازل فرموده است، که قرآن بالای پیامبر علیه السلام نازل شده است و این معجزه جاودان رسول خدا صلی الله علیه وسلم هست تا روز قیامت. تا که این جهان هست این کتاب خواهد بود. وقتی که جهان به پایان میرسد، خداوند این کتاب مقدسش را از روی زمین بلند می کند. پس دوستان عزیز، ما در رابطه به همین قرآن صحبت می کنیم. مسائل قرآن، موضوعات قرآن، اعجاز قرآن، مطالب قرآن، حقیقت‌های علمی قرآن که خداوند متعال در این کتابش برای ما مسائل به چه شکل بیان نموده است. یکی از مسائلی که قبلا هم دوستان ما به اشاره کرده بودیم و خدمت شما را عرض کرده بودیم، یک آیه است در سوره الحجر، آیه در سوره حجر، آیه 14 و 15. خداوند در رابطه به مشرکین یادآوری کرد که ای پیغمبر خدا، اگر این قومت ما برایشان یکی از درهای آسمان را باز بکنیم و اونها عجایب کائنات خداوند، عجایب مخلوقات خداوند ببینن، باز هم به تو ایمان نمی آورن. چرا؟ به خاطر از اینکه قوم سنگدل هست، قوم معاند هست، قوم است که هرگز دعوت تو را نمیپذیرن. هر نوع دلیلی که برایشان بیاری باز هم اونها عناد میکنن، دعوت را نمیپذیرن. در این آیه متبرکه خداوند چند مسائل بیان کرده است یا چند اعجاز موجود هست. مثلا ببینین نکته عملی واژه یعرجون هست. چون به قوامیس لغت مراجعه کنیم خواهیم یافت که عروج به معنای بالا رفتن هست. یعرجون خداوند متعال گفت ولو فتحنا علیهم بابا من السماء فظلوا فیه یعرجون، فظلوا فیه یعرجون. در اینجا خداوند متعال واژه یعرجون گفت و یعرجون از عروج گرفته شده است و عروج در زبان عربی به معنای بالا رفتن هست به صورت مارپیچ و زیگزاگ. شما دیده باشین مار، همه که ما شما دیدیم، وقتی که مار حرکت میکنه در روی زمین، مار خود پا ندارند، توسط مشکم خود حرکت میکند. و منهم من یمشی علی بطنه و منهم من یمشی علی رجلین و منهم من یمشی علی اربعین و منهم من یمشی علی بطنه. قرآن کریم میگفت که در مخلوقات خداوند زنده جان‌هایی است که به 4 پا میروند، به 2 پا میروند، به توسط شکم خود میروند. 4 پاها خود معلوم است، گاو است، خر است، مثلا سگ است، فیل است، پلنگ است، شیر است، این کلش 4 پا هست. بدون از او انسان ها 2 پا هستند، پرنده ها 2 پا هستند. انسان ها و پرنده ها 2 پا هستند، یعنی به 2 پا راه میروند. ولی مخلوق سومی است که و منهم یمشی علی بطنه، بطنه به معنی شکم. مار شکم داره، یعنی توسط شکم خود چی میکند؟ راه میرود، توسط شکم خود راه میرود. یعرجون وقتی که خداوند متعال گفت، عروج در زبان عربی امی حرکت مارپیچ میگویند. یکی حرکت مستقیم است، یکی حرکت مارپیچ است. امروز در سفینه های جوی وقتی که انسان ها سفرهای فضایی کردن یا میکنن، این سفرشان سفر مارپیچ است. سفری است که به شکل زیگزاگ، یعنی مستقیم نیست که از اینجا از زمین سفینه ها پرتاب میشد مستقیم میروند به طرف فضا. نخیر،
ای از زمین تا یک قسمتی از فضا مستقیم می روند و بعد از او مسیر خود تعیین می کند، شکل عروجی رو می گیرن، شکل متعرج می گیرن، شکل مارپیچ می گیرن. چرا؟ به خاطر از که علما امروز ثابت کرده است که فضا دارای درهایی است که باید انسان‌هایی که به فضا می روند یا همین سفینه هایی که به فضا پرتاب بشود در همین مسیر به همین شکل باید اونها چه بکنن؟ حرکت بکنن به شکل مارپیچ. که این شکل مارپیچ قرآن کریم چی گفته است؟ یعرجون گفته است. لذا قرآن کریم می فرماید اگر بر آنان در از آسمان بگشاییم، یعنی منافذ جو، مکانهای مخصوص بالا رفتن، و آنان از آن به صورت مارپیچ بالا بیاین، مسئله که سفینه های فضایی در گذر از لایه های جو باید رعایت بکنن. باز میگویند که این سحر هست، سحر شده ایم، زیرا همه چیز را تیره و تار میبینن و وقتی که شب بر جهان احاطه دارد و ناگهان از روشنایی میگذرن و به تاریکی میرسن، این یک حالت سحری اونها میپندارن، این یک حالت سحری میپندارن. به این معنی است که امو لایه های که در جو موجود هست و از اون لایه ها امین سفینه ها حرکت میکنن. اگر همین قوم تو ای محمد صلی الله علیه وسلم به طرف آسمان برون، در همون زمان پیامبر صلی الله علیه وسلم که نه سفینه بود، نه موتر بود، نه ماشین بود، نه طیاره بود، نه دیگر، نه برق بود، نه دیگر چیزها بود، یک زندگی ساده و بسیطی بود که وسایل ترانسپورتی در اون زمانه چی بود؟ شتر بود و اسب بود و قاطر بود و الاغ بود. این وسایل ترانسپورتی مردم بود که از یک جای به دیگر جای حرکت میکردن. خصوصا کسایی که در جزیره عرب بودن، اونها توسط شترها سفرهای میکردن. و تحمل اثقالکم الى بلد لم تكونوا بالغیه الا بشق الانفس، الا بشق الانفس. خداوند متعال چی میفرماید؟ میگوید که این وسایل ترانسپورتی رو بر شما مهیا کردیم، اگر این بود شما با بسیار مشکلات روبرو میشدین و همین وسایلتان و سامان آلاتتان با بسیار مشکل از یک جای به جای دیگه انتقال میدادین. این وسایل ترانسپورتی در همون عصر بود، ولی در عصر فعلی چیز دیگری است. سفینه های دریایی رو ببینین، سفینه های جوی رو ببینین، طیاره ها یا هواپیمای رو ببینین که انسان ها دو سفر میکنن، متروهایی که در روی زمین هست، ماشین ها و اتوبوس هایی که در روی زمین هست، انسان ها رو نقل میکنه یا اموال و داراییشون رو نقل میکنه. این وسایل ترانسپورتی عصر فعلی ما هست. خداوند متعال میگوید که این قوم که قوم تو است ای محمد صلی الله علیه وسلم، که در همون زمانه هیچ وسیله از وسایل فضا وجود نداشت که انسان با فضا سفر بکند. خداوند متعال میگوید اگر بالفرض اینها را خداوند بدون وسیله چی بکنه؟ به فضا ببره. خداوند میتواند که انسان بر مثل که پیامبر صلی الله علیه وسلم در سفر معراج که ما میگویم، یکی اسراء بود یکی معراج. سبحان الذی اسرا بعبدی، اسرا یعنی سفر زمینی در وقت شب، اسرا بعبده من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. الاسراء والمعراج یک حادثه تاریخی است در زمان پیامبر صلی الله علیه وسلم و معجزه از معجزاتش بود که خداوند متعال در یک مدت زمان کمی از شب پیامبر صلی الله علیه وسلم را از مکه به بیت المقدس برد و از اونجا به طرف آسمان ها سفر کرد. سفر آسمانی را به نام معراج یاد میکنن، الاسراء والمعراج، که در سیرت نبوی یک حادثه بسیار مشهوری است، یک واقعه مشهوری است. معراج چرا میگوید؟ معراج یعنی عروج پیامبر صلی الله علیه وسلم طرف آسمان ها، عروج کرد یعنی بالا رفت. برای پیامبر صلی الله علیه وسلم این حادثه معجزه بود. خود رسول خدا صلی الله علیه وسلم نمیتوانست که همیشه بالا برود
ولی خداوند متعال برش این سفر مهیا ساخت که تو در همین مدت زمان باید عروج بکنی و در نتیجه عروج پیامبر صلی الله علیه وسلم یا بالا رفتنش اون بود که خداوند برش هدیه نماز داد. یعنی نماز به شکل هدیه و تحفه برای پیامبر صلی الله علیه وسلم و برای امتش چی کرد؟ برایشان او را داد. در چی؟ در سفر معراج. پس در رابطه با مشرکین خداوند چی فرمود؟ یعرجون، به این معنی است که اگر برای همین مشرکین ما شرایط را برابر بسازیم که اینها طرف آسمان بروند، دو وقت خو نه سفینه های جوی بود و نه وسایل پیشرفته بود که انسان ها مثل که امروز سفر میکنند. هواپیما چیست؟ طیاره چیست؟ یک وسیله است، وسیله ترانسپورتی، وسیله جوی هست که انسان ها را از یک جای به جای دیگه انتقال میکند. اموال و متاع انسان ها را، سامانات اونها را از یک جای به جای دیگه انتقال میکند. در چیز؟ این هواپیما یا طیاره ها هست. ولی خداوند متعال در رابطه به مشرکین گفت اگر برای اینها سفر از سفرهای آسمانی برابر بسازیم و اونها ببینن عجایب مخلوقات خداوندی که در فضا هست، باز هم ایمان نمی آورن و باز هم میگوین که بالای ما سحر شده است. ایمان نمی آورن. این مثل بعضی انسان‌های معاند بدبختی است، مثل که در کتاب‌های منطق میگوین، میگه یکی جاهل است، یکی جاهل مرکب. جاهل یک کس نادان میگوین. میگه جاهل مرکب کسی است که نمیداند که نمیداند. یک کسی میفهمه که من نمیفهمم، مثلا یک طالب العلم است، یک شاگرد مکتب هست، یک محصل پانتون هست، اون میفهمه که من نمیفهمم، میره پیش استاد، پیش مدرس، پیش عالم می نشینه، از او علم میآموزه. به این معنی است که میفهمه که من نمیفهمم چیزا را، ولی استاد میفهمه. جاهل مرکب کسی است که نمیفهمه که نمیفهمد، نمیداند که او نمیفهمد. مشرکین جاهل مرکب بودند در زمان پیامبر صلی الله علیه و نمیدانستند که اونها نمیفهمند، بلکه همش معارضه، همش عناد، همش مخالفت دعوت پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. پس دوستان در اینجا خداوند متعال امی موضوع یعرجون بیان کرد. یعرجون به این معنی است که اگر اینها به طرف آسمان ها به حرکت مارپیچ بروند، یعرجون حرکت مارپیچ بروند، بازم اینها ایمان نمی آورند. پس آخرین برداشت علمی آیه چی هست دوستان؟ آخرین برداشت علمی آیه است که سفینه های فضایی برای گذر از جو زمین طبق گفته قرآن باید دو مورد را رعایت کنند. اول از دالان ها یا منافذ جو عبور کنند، زیرا هر جایی که مکان بالا رفتن سفینه ها نیست. یعنی خداوند متعال در این آیت برای ما چند مسائل بیان میکنه. یکی است که همین سفینه های فضایی را که از زمین به طرف فضا می روند، برایشان یک مسیر معین تعیین شده است که باید اینها از این مسیر معین اونها چه بکنن؟ باید عبور بکنن از این دالان ها و یا منافذی که برایشان تعیین شده است. دوم، بالا رفتن سفینه های فضایی به صورت مارپیچ یا به گفته قرآن به شیوه عروج عملی می شود. سبحان الله. این اعجاز قرآن است. اول اعجازش است که همین سفینه های فضایی از هر نقطه فضا اونها حرکت کرده نمیتونن. در هر نقطه فضا که درها باز است، نه خیر، درهای معین است که باید از در تو داخل شوی. دوم، این سفینه ها باید همی حرکت یا سیرشان به شکل مارپیچ باشد، به شکل زیگزاگ باشد، یعنی خط به شکل مستقیم اونها رفتن نمیتونن. پس این پیشگویی قرآن از صعود انسان به آسمان در آینده و عدم وقوع این مهم در عصر پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما بیان میکند. اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض، یعنی این کافران چنان نیستند که بتوانند خداوند را در زمین ناتوان سازند. و همچنان خداوند متعال میفرماید
و ما انتم بمعجزین فی الارض ولا فی السماء. شما نمیتوانید خداوند را چی در زمین و چی در آسمان است درمانده کنید. پس در نگاه نخست وقتی که به مفاهیم این آیت بنگریم خواهم دید از لحاظ محتوا و پیام یکی هست، زیرا هر دو از عدم توانایی انسان در ناتوان ساختن خداوند سخن میگویند. پس در این آیت ها دوستا چی ثابت شد؟ این ثابت شد ما در رابطه به مسئله عروج صحبت کردیم که خداوند متعال برای ما واژه عروج بیان کرد. اعجاز در دو نقطه از این موضوع بود. اولین اعجازش است که خداوند برای این سفینه های جوی لایه های را، منافذ را تعیین کرده که از او باید به شکل درست چی بکنن؟ عبور بکنن. دوم، این حرکت انسان ها و این حرکت سفینه های فضایی جوی باید به شکل مارپیچ و متعرج باشد که هم چی است؟ که از اعجاز قرآن کریم است که برای ما خداوند متعال بیان نمود. و ستاره شناسان یا علم فلک در رابطه به تحقیقاتی که در این مورد نمودن این حقیقت را ثابت ساختند که آسمان فضای آزاد نیست، قسمی که بعضی دانشمندان چنین اندیشه داشتند، بلکه فضای آسمان انبوه از ماده گازی می باشد مانند هیدروژن و هلیوم و اکسیژن و نیتروژن و بخار آب و بعضی مواد جامد، قسمی که دارای شعاعهای متعدد هم هست مانند شعاع تحت قرمز و شعاعهای گاما. این چی است؟ این همون مخلوقات است که خداوند متعال در چی؟ در فضا ایر آفریده است. و این هم ثابت می سازد که آسمان ساختار مملو از ماده و انرژی می باشد که هیچ شخصی نمی تواند از آن گذر و مرور کند الا از طریق درهایی که برایشان باز می شود. این نظام است که خداوند متعال برای ما در این جهان پیدا نموده است. پس دوستا در قرآن کریم دقت کنین. در آیت های قرآن کریم شما باید دقت بکنین که خداوند در این آیه متبرکه از ما چه خواسته است. خداوند در این آیت از ما چه خواسته است و هدف و مقصد این آیات قرآن کریم چی می باشد. خلاص تمام مطالب قرآن اگر ما به کنکاش بگیریم این است که همش برای ما ثابت می سازد که این جهان خالقی دارد که او آفریدگار جهان هست. این جهان آفریدگار دارد که این جهان مدیریت می کند. اداره جهان به دست از او است. پس ما انسان ها باید به همون خداوند ایمان بیاریم. باید به همون خداوند ما ایمان داشته باشیم که او خداوند هست. لذا خداوند متعال بارها و بارها از ما خواسته است که ما به خداوند متعال ایمان بیاریم و ایمان خدا قوی بسازیم و آن چیزهایی که سبب ازدیاد ایمان ما می شود به او باید ما توجه بیشتر و بیشتر داشته باشیم. ما با آخر برنامه رسیدیم. به امید از اینکه بهره برده باشین. موفق، مؤید و رستگار باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.